کتاب شریف احتجاج طبرسی نوشته مرحوم ابو منصور احمد بن علی طبرسی رحمه الله، چاپ منشورات الرضی جلد اول، صفحه 70. روایت خیلی معروف و مشهور در روز غدیر، اسانید خیلی زیاد دارد. و ما خاطب الله الذین الا بدأ به. هر جایی که خداوند متعال در قرآن کریم مؤمنین را خطاب کرده، اول کسی که منظور خدا بوده کیست؟ شاه مردان، امیر المؤمنین علیه السلام. بنازم این امام را. ولا نزلت آیت مدح فی القرآن الا فیه. هر آیه که در اونجا مدح در قرآن کریم، جماعتی مدح شدن از انبیاء سلف، از همه کس که بوده، منظور کیه؟ منظور امیر المؤمنین علیه السلام، مقصود امیر المؤمنین علیه السلام. ولا شهد بالجنة فی هل اتی على الانسان الا له، هل اتی على الانسان حین من الدهر شیئا مذکورا. این آیه شریفه که در قرآن کریم سوره هل اتی هست، این تمام مدحی که شده برای امیر المؤمنین علیه